با سلام خدمت همکارای عزیز. رنجه هستم از مرکز تعمیرات سیناق در خدمتتون هستم. امروز یه پاور F1 اومده اینجا که میخوایم خاموشه، میخوایم بازش کنیم ببینیم مشکلش چیه. ابتدا من لامپ تست وصل میکنم به پاور ببینم که اتصالی داره یا نداره. خب لامپ تست ما الان روشن نمیشه، نشون میده که احتمال زیاد فیوز سوخته و مسیر رو قطع کرده. من اینو باز میکنم ببینم مشکلش چیه. دوستان من پاور رو باز کردم و با هم تست میکنیم ببینیم که مشکل در کدوم قسمت از بورد. اولی چیزی که برای تست ما بایستی انجام بدیم ببینیم که فیوزمون سالمه. بعد مسیرمون رو چک میکنیم به پول دیودهایی که اینجا قرار دارن، پول دیوده رو چک میکنیم ببینیم اتصال کوتاه هستن یا نیستن. خب من اینو تست بوق میذارم. فیوز رو ابتدا چک میکنم ببینم. یه نکته‌ای که وجود داره قبل از اینکه من تست رو انجام بدم، روی بورد، روی قطعات روی بورد یه لایه از یه ماده پارافین مانند چسبونده شده که حالت چسبی داره و خیلی سفته. حواستون باشه حتما این نقاط رو تمیز کنین که بتونه اتصال خوب برقرار شه و تستتون اوکی باشه. من الان فیوز تست میکنم تو حالت تست بوق ببینم وضعیتش چه شکلی. خب این نشون میده که الان فیوزمون سوخته چون بوقی نداره و مسیر رو قطع کرده. و اگر این اتفاق افتاد فیوز سوخته یعنی ما یه اتصالی شورتی توی مدار رخ داده که باعث شده که فیوز بسوزه. من ابتدا پول دیود رو مسیر رو چک میکنم، این دوتا پول دیودی که رو مسیر قرار داره که ببینم وضعیتش به چه شکله. خب دوستان الان مثبت منفی پول دیود و هم اتصاله که ما بایستی پول دیود رو از مدار جدا کنیم و باز مجددا تست رو انجام بدیم. من این کار رو انجام میدم و بعد ببینم که بقیه مدار به چه شکلیه. خب دوستان من پول دیوده رو در آوردم، تست بوق میگیرم ازشون ببینم مشکل دارن یا ندارن. خب الان پول دیوده سالمه. من تو مدارات تست میکنم. من اتصال کوتاه داریم باز اینجا. خب اینجا دیگه باید چک کنیم که مسیر این به در از خروجی این به کجا وصله که احتمال زیاد برمیخوره به ماسفت های طبقه اولمون که از اونا تست بوق میگیریم ببینیم اتصال کوتاه شدن یا نه. اینجا ما اتصال کوتاه داریم تو این ماسفت طبقه اول که روی این هیتسینگ قرار داره که این ماسفت الان سوخته. من چند دقیقه بعد هم تست کنم ببینم وضعیتشون به چه شکله. خب دوستان این ماسفت الان سوخته، من باید از مدار خارجش کنم. دوستان من این بورد رو یه سری قطعات رو توی مسیر بود مجبور شدم جدا کنم از روی بورد. موقعی که داشتم هیتسینگ اولو در می آوردم که بردارم بذارم بیرون متوجه شدم که یکی از این پیچ ها قطع کرده پایش که اینم در آوردم و خازان‌ها رو هم در آوردم که بتونم راحت‌تر در بیارم، چون اینا رزین ریختن رو زیر پایه هاشون. مجبوریم که موقع جدا کردن از روی بورد یه سری از قطعات رو بیاریم بیرون
که برد رو بتونیم خوب رعایت بکنیم که اگه مشکلی چیز خاصی هم روی برد باشه ما متوجه بشیم. من اینو آوردم روی بیرون از برد. حالا من یه تستی روش انجام میدم ببینم که بیرون از بردم همین مشکل داره یا نه. خب دیود اولی که نداره، البته دوتا ماسفت اولی ندارن. یه ماسفت قدرتمونه که اینجا ما میبینیم که اتصال کوتاه داریم. رو پای دیود تست میکنیم، دیود نداره. ماسفت بعدی نداره و دیود بعدی هم نداره. خب یکی از نکاتی که باید شما توجه کنید اینه که ممکنه شما روی برد تست بوق انجام بدین و هیچ بوقی نشنوید. این دلیل بر صحت خود ماسفت نیست. ممکنه از داخل قطع کرده باشه و به صورت اویل دیده بشه که اینجا حتما بایستی از مدار خارج بشه یا تو حالت تست دیود قرار بدین و پایه ها رو از نظر تست دیودی تستش کنین. من اینجا روی ماسفت که اینجاست، این که هیچی، روی حالت دیود تست میکنم. خب الان میبینیم که این دیودمون هم قطع کرده. یعنی شما اینجا اگه نگاه کنیم، من الان تو حالت تست دیود گذاشتم و این دیودمون رو تست میکنم که میبینیم که از هیچ طرف راه نمیده. نشون میده که این دیود هم سوخته و این ماسفت هم تست میکنم ببینم چجوری. خب این ماسفت سالمه پای گیت و وقتی تحریکش میکنیم ما اینجا ولتاژ کاهش پیدا میکنه. اینجا دیودمون سالمه، پس یه دونه دیود هم اینجا ما سوخته که باعث این هم تعویض کنیم. ماسفت بعدی، خب این ماسفت هم سالمه، این ماسفتمون هم سالمه. خب نکته اصلی همینی بود که گفتم. یعنی شما این اگر تو مدار تست میکردین چون حالت تست بوق نداشت متوجه نمیشونید که این دیود هم سوخته و ما بیرون از مدار تست دیودی انجام دیدیم که اینجا متوجه شدیم که این دیود هم از کار افتاده، از داخلش قطع کرده. حالا در ادامه من این قطعات رو تعویض میکنم و بعد از مونتاژ دوباره ببینیم وضعیت به چه شکله. فقط یه چیزی من اینجا بگم روی برد، موقعی که ماسفت میسوزه یه درایور ماسفت داریم اینجا که یه ترانزیستوره و به علاوه قطعات که بین پایه‌های گیت سورس قرار میگیره یه سری مقاومت‌های کم اوم که باعث میشه که مدارمون موقعی که این میسوزه این مقاومت‌ها یا و این ماسفت بسوزه که حتما باعث این قطعات چک بشه. اول قطعات دور ماسفت و بعد ما قطعه رو جاگذاری کنیم و تست کنیم. پس یادتون نره موقع اینکه زمانی که ماسفت میسوزه حتما قطعات جانبی که به پایه ماسفت وصلن حتما تست کنیم که مشکلی پیش نیاد. من حالا این قطعات عوض میکنم و مجددا تستش انجام میدم. دوستان من ماسفت های اینجا و دیود همچنین سیمپیش که قطع کرده و وصل کردم. ما اینجا روی برد دوتا ترانزیستور ZEW و ZFW داشتیم که اینو تعویض کردم. یه دونه دیود آچار داشتیم که اینجا عوضش کردم. بقیه قطعات اوکی بود. من الان اینا رو همه رو روی برد مونتاژ کردم و به روی پاور نصبش میکنم ببینم که به چه شکلی است. خب دوستان من کابل مال تست لامپو وصل میکنم به سوکت پاور که ببینم نتیجه کارمون چی شده. سوکت های فرنگاشم نصب کردم. خب
تست لامپ الان جواب میده. فنم راه افتاد. این نشون میده که فن در از پاور درست تعمیر شده. فعلا تست ولتاژ خروجی نداره ما الان تا به کنترل بورد وصل نشه. من اینو در میارم با برق مستقیم تستش میکنم ببینم نتیجه کار به چه شکلی شده. خب ما اینجا روی این پین 4 پین بایستی 12 ولت داشته باشیم که من اینجا روی مولتیمتر بهتون نشون میدم که میبینیم 12 بدم تا 12 این حدودا ولتاژ رو میده به ما. روی سوکت دیتا که در از فیدبک میده به ما تستش میکنیم ببینیم ولتاژ داریم یا نداریم. خب اینجا برگشتشه. اینجا ما بایستی یه 3.3 داشته باشیم و یه 2 تا 3.3 داریم و یه دونه کابل ضبط که طرف برگشت از کنترل برده. و موقعی که نصب میشه ما ولتاژ اونجا میبینیم. الان تو خروجی ما ولتاژ نداریم تا زمانی که به کنترل بورد متصل بشه. حالا من دوباره روی خود ماینر تستش میکنم، نتیجه رو با هم میبینیم. دوستان من پاور رو وصل کردم به کنترل بورد و هشبورد تستش میکنم که میبینیم که ولتاژ 15 رو در خروجی ما میده و طرفش هم اصلا رو زیاد خواهد بود چون هشبورد شروع کرده رو داغ کردن و اینجا پاورمون اوکی شد. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا